سلام دوستای عزیز به برنامه دیگر C++. خوش آمدید. در این برنامه می خواهیم درباره یک فانکشن دیگه که در پری پروسیسور هست معلومات بدیم که او عبارت هست CIN هست که ما میتونیم توسط این فانکشن چی را انجام بدیم. ما توسط این فانکشن میتونیم که یک تکست، یک حرف یا یک عدد از طریق ترمینال برای پروگرام خود بدیم و پروگرام ما از ترمینال در اینجا که هست او را بگیره داخل کد ما بسازه. مثلا ما میخواهیم خب این فانکشن ها را که اینجا گذاشتیم پاسش میکنیم. خب ما میخواهیم که برای پروگرام خود از طریق ترمینال عدد بدیم به جای از اینکه ما بیم داخل پروگرام نشته بکنیم. خب در اون صورت مثلا ما نشته میکنیم که CIN به این معنی که پروگرام خودم میگیم که برای ما از طریق ترمینال یک چیز بده، یک عدد، یک معلومات، یک انفرمیشن خود ما میخوایم او را بده. خب وقتی که بخوایم بستیمش کنیم که تصمیم بگیریم که چی میخوایم از طریق ترمینال باشه، میگیم خب از طریق ترمینال من یک عدد میتونم توی را بگی یه عدد استور یا سیوش کو در یک وریابل جدید و او وریابل را باز بعدا میتونیم که از او چی استفاده کنیم. میبینیم در جریان از این درس. مثلا ما وریابل x و y و سم دکلیر میکنیم. خب میتونیم ایره در سی لاین هم دکلیر کنیم که انت x باز برای y همچنین نشته کنیم انت y برای انت سم دکلیر کنیم. وریابل را هم به این طریق در سه خط میتونیم که داشته باشیمش و هم میتونیم که در یک خط همیشه نشته کنیم. به جای از اینکه در سه خط نشته کنیم میتونیم در یک خط همیشه نشته کنیم. البته در صورتی که همیشه داتا تایپش یک رقم باشه، همیشه اند باشه یا دوبل باشه یا هر داتا تایپی که داشته باشه همیشه یک رقم باشه. خب در این شکل نشتهش میکنیم که پروگرام ما کمتر نشته کنیم خطایشه. خب میگه وقتی که ما عدد اول دادیم ایره تو چی کو؟ ایره بگی در وریابل x سیوش کو یا ثبتش کو در اونجا داشته باش. خب به او خاطر ما ضرورت داریم که برزی یک رایت اپریتر بتیم، رایت شیفت اپریتر برش بتیم. میگه میره در وریابل x، یعنی به چی معنی؟ حالا میگیم که ما هر عدد را که در ترمینال که عبارت از یک انت میتیم که دادیم برات توی را بگی در x استور کو و به اون طریق دوم میگیم که عدد دوم که دادیم او را بگی در y استورش کو و بعدا بگی این دو عدد مثلا جمع کو x جمع y کو وری x جمع y کدی در اینجا برای ما چیش کو نشتش کو the sum is. خب در اینجا یک چیز باید متوجه شه. ببینیم پیش از سم ما دیگه انت نشته نکردم که بگوییم که حاصل جمعی یک عدد غیر اشاری هست یا اشاری هست. چرا؟ به خاطر که قبلا من در بالا دکلیر کردم که سم یک وریابل است که داخل که در او کدام عدد ثبت میشه؟ عدد غیر اشاری ثبت میشه. پس دوباره من ضرورت ندارم که بر پروگرام را دکلیر کنم که دی عدد غیر اشاری ثبت میشه. میتونم در هر جای پروگرام که داخل از اینمی
پروگرام در هر جایی که استفاده کنم تنها سم نوشته کنم و پروگرام قبولش میکنه، چون یک بار ما در اینجا او رو برای پروگرام دکلیر کردم. خب اگر پروگرام رن بکنیم در اینجا عدد دادن میتونیم اما چیز نمیبینیم، جوابش میبینیم. خب ببخشین 18 پروگرام رن شد. خب در اینجا اگر ببینیم برای ما اشاره میکنه، در اینجا نشته میکنیم سی و عدد دیگه نشته میکنیم 40. 30 جمع 40 70. خب به خاطر واضح ساختن از این که ما بفهمیم بهتری را بفهمیم نشته میکنیم، از این فانکشن استفاده میکنیم، میگیم که write your first number و به می ترتیب write your first number. در اینجا می اول write your first number، باز نمبر رو میتیم، نمبر میگیره پروگرام در وریابل x سیو میکنیش. باز میگیم در قدم دوم write your second number. در اینجا می بعدا پیش از اینی 40 گینه نوشته کردیم، یک خط می write your second number، چون برای کسی که استفاده میکنه پروگرام آسان شد بفهمه که چی میکنه در این ترمینال. و سکند نمبر که واده ما دادیم او رو میگیره در وای ثبتش میکنه و دوباره باز x و y جمع میکنه، حاصل جمع میشه ما میته در ترمینال. خب بله write your first number ما نشته میکنم 400. write 400 گرفت، عدد 400 گرفت در x استور کردش. اگر ما بخوایم فعلا x در اینجا ببینیم که می واقعا کار میته پروگرام ما، اینجا اگر نشته کنم که ببخشین خب اگر اینه خب نمیتونم که رن بکنم نشته بکنم در اینجا چون کد رن کردیم و منتظر است که عدد بعدی رو برام بده. نشته میکنم که 500 باید 900 مرا بده. بله 900. خب میخوایم بفهمیم که می کار را که میکنیم قدم به قدم کار میته یا نه. به او خاطر ما مثلا نشته میکنیم خب بعد از اینکه خط به ما داد پروگرام و عدد ما اینجا نشته کردیم، میبینیم کار می عدد در x سیو میشه یا نه. the x value is عدد x هم میتیم ببینیم که سیو شده و بعد از اینکه در این قسمت عدد y که دادیم برای y که دوباره که عدد دادیم میبینیم که در y سیو شده یا نه. خب این حالی که اینجا عدد هم میتیم، مثلا عدد میتیم 300، باید برای ما پروگرام دوباره بده که قیمت x 300 شد دیگه. بله قیمت x 300 شد. write your second number. این لاین پروگرام رن کرد و این لاین بعد از این لاین پروگرام رن کرد. خب سکند نمبر خودم میتیم 50. بله دوای value is 50 و عدد اول جمع عدد دوم کرد که 350 شد. این بود برنامه امروزی. تا برنامه بعدی خدا نگهدار.